اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام صلى على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عام هذا وفي كل عام واغفر لي تلك الذنوب العظام اون گناههای بزرگو ببخش. مهمونی اومدم ولی خجالت زده اومدم، قرار بود دست پر بیام واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك یا رحمان یا الله. دستای خالیتون رو بلند کنید به فاطمه، به پهلوی شکسته زهرا، به همون بانویی که بین در و دیوار صدا زد یا ابتا هکذا یفعل بابنتک. بابا ببین با دخترت چه میکنن. الهی الهی